یه پیشبینی دقیق یا یک تصادف؟ ولی این دوره یه ویژگی جالب داره. این دوران با بنی صدر شروع شده. با هر کی که تموم بشه یه شباهتی با این بنی صدر داره. از چه نظری شبیه؟ از نظر خود ریاست جمهوری. بنی صدر نتونست دورهشو تموم کنه، اینا نمیتونه تموم کنه. حالا شاید هم تموم کنه، دقیقاً نمیدونم، تحت زمانی داره نشون میده. ببینید این دوران با این ویژگی شروع شده، با این ویژگی هم تموم میشه. شما یه رئیس جمهوری خواهید دید که این رئیس جمهور خیلی خوب عمل میکنه، فوق العاده، مثل احمدی نژاد تو دوره اول، ولی رئیس جمهوریش نمیتونه تموم کنه. حالا که نمیتونه تموم کنه نمیدونیم چرا. اینکه شاید میشه رهبر، شاید ترورش میکنن، شاید نمیدونم دقیقاً. اینو من نمیتونم چون که من رمال که نیستم، من تحلیلگر زمانم، دارم تو زمان بهتون میگم. تحلیل رو برید نگاه کنید، ما داریم با علم پیش میریم، خودمون که حرف در نمیاریم بچا. 29 خرداد سال 1400 ویدیویی توی یکی از کانال‌های تحلیل بورس منتشر میشد که این روزا شده محل بحث توی شبکه‌های اجتماعی. در ابتدای این ویدیو فردی که مسئولیت مدیریت کانال رو بر عهده داره به مخاطباش توضیح میده که از علم زمان که برای تحلیل بورس استفاده میکنه میشه برای پیشبینی سیاست هم استفاده کرد. ببینید از نظر تحلیل زمانی در هر چیزی شما میتونید تحلیل زمانی انجام بدید و تحلیل زمانی چیزی که هیچ تعصبی توش وجود نداره، چون که تحلیلی که بر اساس زمان. بچه‌ها نگاه کنید، یه ویژگی که داره اینه که مناطق زمانی ناحیه‌اش از هم تقلید میکنن. یه مثال بزنم براتون. ببینید ناحیه دوم احمدی نژاد با دوره دوم روحانی به شدت شبیه هم بودن. شما در دوره دوم احمدی نژاد دلار رو می‌دید افسار گسیخته، تو دوره دوم روحانی دلار رو می‌دید افسار گسیخته، طلا رو می‌دید میره داره میره بالا، تورم‌های عجیب غریب، شرایط اصلا عجیب غریب، کشور اصلا اوضاع ملتهب. یه اتفاقات خیلی عجیب غریب و به هم یه شباهت ریز و اصلا کلا شبیه هم، یعنی این منطقه به منطقه کاملا اصلا تقلید کردن از زمان. گوینده در ادامه تلاش میکنه با کنار هم گذاشتن چند تا پازل که بهش علم زمان میگه چند پیشبینی از آینده ایران داشته باشه. یه سیره. ببینید وقتی از بنی صدر رفته شهید رجایی، اینجا هم از این میاد مثل شهید رجایی، این اتفاق هم تکرار خواهد شد. پس اینجا شما یه رئیس جمهوری خواهید دید که این رئیس جمهور خیلی خوب عمل میکنه، فوق العاده، مثل احمدی نژاد تو دوره اول، ولی رئیس جمهورش نمیتونه تموم کنه. حالا که نمیتونه تموم کنه نمیدونیم چرا. اینکه شاید میشه رهبر، شاید ترورش میکنن، شاید نمیدونم دقیقاً. اینو من نمیتونم چون که من رمال که نیستم، من تحلیلگر زمانم، دارم تو زمان بهتون میگم. تحلیل رو برید نگاه کنید، ما داریم با علم پیش میریم، خودمون که حرف در نمیاریم بچا. این فرد در ادامه یه پیشبینی دیگه هم داره. یه بحثی که وجود داره اینه که رئیس جمهوری که تو میله 13 قرار داره با یک آشوب بزرگ دست به گریبان میشه. توی کدوم تاریخ؟ توی تاریخ 1401. چرا؟ 1388 ایران دچار یه سری آشوبای سنگینی شد. اعتراضات زیاد صورت گرفت. اگر ما 13 تا دوره بعدش رو در نظر بگیریم میشه که میشه 1401 بچا. تو 1401 میشه یه آشوب خیلی بزرگ، یه آشوبی در حد 88 که کی میشه؟ یک سال بعد از حکومت این رئیس جمهور جدید دوره 13 میشه. این بنده خدا با همچین چیزی گرفتاره. گوینده یه اتفاق مهم تو سال 1402 رو هم پیش بینی میکنه. توی دوره سال دوم حکومت تو سال 1402 یه اتفاق خیلی عجیب غریب میفته، چون که موج 11 چی براتون میله 11 میشه. میله 11 اونم بعد کشکش رو براتون داشتم کامل توضیح میدادم. میله 11 میشه و اونجا یه اتفاق عجیب غریب میفته. مثلا دیدین اینجا روحانی برجام امضا کرد، تو اون دوره یه اتفاق خیلی خاص میفته که به این ربط نداره. تو اون اتفاق اون زمانه نمیدونم چیه، ولی خب چون که از نظر تاریخی وقتی داریم قرن‌ها رو پیش می‌بینیم، تو 1402 یک پایان دوران، یک 11 وجود داره. اون 11 یه منطقه زمانی مهمه که یه اتفاقی میفته، نمیدونیم اون اتفاق چی هست. برخی کاربرای شبکه‌های اجتماعی میگن 7 اکتبر همون رویدادی بوده که توسط این فرد پیش بینی شده. اون در تمام مدت ویدیو تاکید میکنه که فالگیر نیست و پیش بینی‌هاش مبتنی بر علمه. علمی که به اصطلاح به اون آسترولوژی میگن، حوزه‌ای که در خصوص مطالعه علم نفوذ و تأثیر ستارگان و اشیاء کیهانی بر زندگی انسان است. همین موضوع سبب شده کاربرانی که پیش‌بینی اونو شنیدن به 3 دسته تقسیم شن. دسته اول افرادی هستند که متحیرن و هیچ نظری در خصوص آسترولوژی ندارن. دسته دوم کسایی هستند که از علم آسترولوژی حمایت میکنن و معتقدن با این علم میشه آینده رو پیش‌بینی کرد. دسته سوم اما با زیر سوال بردن استدلال‌های دسته دوم معتقدن پیش‌بینی‌های این فرد به صورت تصادفی به وقوع پیوسته و به برخی از پیش‌بینی‌های دیگه این فرد که اتفاق نیفتاده اشاره می‌کنن. کمی جستجو در کانال اون نشون میده که این فرد چندین پیش‌بینی دیگه هم داشته که اونها درست نبوده. همین موضوع باعث شده بسیاری معتقد باشن پیش‌بینی‌های او در خصوص سرنوشت رئیس جمهور هم تصادفی به وقوع پیوسته. کانال این فرد پس از به وقوع پیوستن پیش‌بینی‌هاش توسط کاربران فضای مجازی مورد توجه قرار گرفته و او در ویدیوی جدید آینده سیاست ایران رو پیش بینی میکنه. رئیس جمهور 14 میشه رئیس جمهور شماره 1 دوره جدید. ببینید در علم زمان وقتی 13 تموم میشه وارد دوره جدید میشیم. نکته اول.
پس در نتیجه ما وارد یک دوره جدید میشیم. پس ما شاهد خواهیم بود از این به بعد دیگه این دوران ریاست جمهوری شبیه به دوره‌های قبلی نیست. ما با یک محیط جدید طرفیم، ما با یک ساختار جدید طرفیم، ما با یک دنیای جدید طرفیم. دیگه مثل ساختار گذشته نیست. این 13 دوره یه طرف، از امروز به بعد هم یه طرف. ما شاید تو 13 دوره قبلی رئیس جمهور نظامی نداشتیم، ولی از امروز میتونیم داشته باشیم. ما شاید در 13 دوره گذشته خیلی بین احزابمون آزادی عمل بیشتری وجود داشت، ولی از این به بعد شاید کمتر وجود داشته باشه. مهمترین پیشگویی جدید این فرد که در روزهای گذشته منتشر شده درباره سرنوشت رئیس جمهور آینده است. ماه اول خب مردم انتخابات شکم خیلی خوشحال میشن، یک انرژی مثبت، یک نشاطی فضای کشور میگیره، مردم احساس میکنن اتفاقات خوبی در پیشه. ولی 2 ماه بعد از انتخابات یک مشکلاتی سرباز میکنه، یه تحت فشار بودن این کشور قرار میگیره و اذیت‌های شروع میشه تا بهمن. اواسط بهمن ما یک فاجعه رخ میده، یک فوت بزرگ، یک فوتی مثل فوت رئیس جمهور، یا فوت، یا مثلا یک خلع، یا یک ترور، یک مسئله خیلی، البته نمیتونم بگم خیلی خیلی بزرگه، اینقدر بزرگ نیست بگید من گفتم رهبری، نه در حد رهبری من نمیبینم همچین مسئله، ولی یه چیز خیلی بزرگیه. من میدونم چیزی که دوچار دیدم و میدونم که این خیلی تاثیرگذاره تو کشور و اگر در بهمن خل نشه این رئیس جمهور، من تحلیل آپدیت میکنم، ولی به نظر من زیاد عمر نمیکنه این دولت. یعنی اگر تا بهمن هم رد بشه شاید سال بعدش، البته حالا این عددا رو باید دقیق استخراج کنم، بهمن استخراج کرد که دارم میگم، اگه بهمن استخراج نکنه تاریخ بعدی رو باید در بیارم، ولی ما میدونیم دورش رو تموم میکنه و دورش هم اینجوری نیست خودش تموم نکنه بکشنش، نه میان میگیرن گوشش میگیرن یه لگد بهش میزنن پرتش میگیرن میگن مرتی که ما پدرمون در اومد تا دوباره اومد این کارو تکرار کنی. او در پیشبینی خودش به صراحت میگه که رئیس جمهور آینده هم نمیتونه دوره خودش رو تموم کنه، یا ترور میشه یا عزل، که عزل او بسیار محتمل تره. این نکته رو هم بگیم که فردی که این پیشبینی ها رو انجام داده این روزا مشغول فروش دوره‌هاش با یه قیمت گزافه. همین موضوع سبب شده برخی این گمان زنی رو مطرح کنن که او از یه تصادف که موجب وقوع پیشبینی شده برای کسب درآمد استفاده میکنه.